امشب در 24 سیل در تهران دست کم 7 قربانی گرفته. شمار مفقودین همچنان نامعلوم. آماده باش مقامات هواشناسی برای ادامه سیل در 21 استان ایران. دیپلمات ایرانی متهم به تروریسم دست کم تا 2 ماه دیگه به ایران برنمیگرده. دادگاه به ممنوعیت موقت انتقال اسدالله اسدی به خارج از بلژیک رأی داد. اجرای سرود سلام فرمانده توسط کودکان در مرکز تعلیمات اسلامی شهر هیوستن تگزاس موفقیتی برای تبلیغات جمهوری اسلامی یا نشانه‌ای از آزادی بیان در آمریکا. و تشکیل حزب جدید توسط دموکرات‌ها و جمهوری‌خواهان سابق آیا به پیش میتونه تبدیل به سومین حزب قدرتمند آمریکا بشه؟ از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. سلام و وقت بخیر. با جاری شدن سیل در منطقه امامزاده داوود در شمال تهران تا حالا بیش از 7 نفر کشته شده و 14 نفر مفقود شدند. رسانه‌های ایران میگن مغازه‌ها و واحدهای تجاری منطقه آسیب جدی دیدن و احتمال افزایش تعداد قربانیان وجود داره. آتش نشانی تهران هم گفته به دلیل حضور زائران در محل سیل آمار دقیقی از مفقودی‌ها در دست نیست. همزمان ساکنان خانه‌های اطراف امامزاده داوود از ترس بیشتر شدن تلفات از منطقه تخلیه شدند. در همین حال سازمان امداد و نجات هلال احمر هم گفته که این سازمان برای وقوع سیل و آب گرفتگی احتمالی در 21 استان کشور در حال آماده باشه. البته سیلاب و رانش زمین به غرب و جنوب تهران محدود نیست. طغیان رودخانه‌ها در بیش از 20 استان کشور داره قربانی میگیره. در استان سیستان و بلوچستان 5 نفر از جمله 2 کودک جانشون رو از دست دادن. گفته شده احتمال تکرار وضعیت امامزاده داوود در همه آبراهه‌های شمالی تهران از کن گرفته تا تجریش، گلابدره، دربند و داراباد وجود داره. ناصر کرمی اقلیم شناس و کارشناس محیط زیست از اسلو با ماست. آقای کرمی چه اتفاقی داره در ایران میفته؟ درود بر شما. ببینید از 2 زاویه باید موضوع رو دید. یکی این هست که خب یک رخداد اقلیمی رخ داده که خیلی هم نرمال نیست. یعنی بخوام بگم یک جور هایپر اکتیو شدن مونسون‌های به حساب اقیانوس هند که از بالاتر از حریم خودش، بالاتر از قلمرو خودش حرکت کرده و بالاتر اومده. این عین همون موج گرمایی که تو اروپا هم وجود داره. یعنی اونجا هایپر اکتیو شدن پرفشار جنبه‌هاره بود. یک جریان گرمی که این موقع سال باید مثلا روی شمال آفریقا مستقر بود و یا حداکثر تا بخشی از مدیترانه پیشروی می‌کرد، جلوتر اومده بود و خودش رو به جنوب اروپا رسونده بود و حتی مرکز اروپا. این بخشی از ماجراست. اما من میتونم به جرئت بگم که این مقدار بارش و این مقدار به اصطلاح این شکل سیلاب و اینها بدون سابقه نیست در ایران و بدون سابقه نیست در این مناطق. اما پس چرا این همه خسارت وارد شده؟ چون روز به روز بیشتر حریم دره‌ها و حریم رودخونه‌ها، ساخت‌وسازهای غیر مجاز اینها بیشتر شده و همین خاطر الان تقریبا هر جا یک سیلی بیاد منجر به خسارت میشه. چون در تمام اون مسیرهای سابق عبور سیل دیگه ساخت‌وساز انجام شده و این ساخت‌وسازها هم غالبا غیر مجاز هست. این نکته که میگی نکته مهمی است آقای کرمی. میخوام اینو برامون بیشتر بشکافید که از نظر شما تغییرات اقلیمی قابل لمسی در ایران دست کم صورت نگرفته که نشان دهنده این باشه که این سیل‌ها بیشتر شدن، اگر درست متوجه شده باشم حرفتون رو، و دارید میگید که ساخت و سازهای اطراف محل‌هایی که احتمال سیل بیشتر بوده باعث تخریبات بیشتر شده، درسته؟ نه جناب فرزاد، من قطعا سیل‌ها بیشتر شده، قطعا تغییر اقلیم رخ داده، اما این شدت سیلی که دیروز پریروز رخ داده یا مثلا 3 روز قبل توی سیستان و بلوچستان، این به صورت منفرد قبلا هم سابقه داشته. تفاوتی که رخ داده قبلا مثلا 20 سال باید می‌گذشت که همچین سیلی بیاد، الان 3-4 سال یک بار داره میاد، 5-6 سال یک بار داره میاد. این میشه تغییر اقلیم، یعنی که تعداد وقوع بیشتر شده. اما این بارشی که رخ داده یک بارش خیلی محیرالعقولی نیست. یعنی مثلا میتونیم بگیم 20 سال پیش یا 40 سال پیش یا 60 سال پیش هم سابقه داشته. چرا اینقدر خسارت نمیزد؟ چون اون موقع دره رهاتر و بازتر بود، حریم رودخونه اون موقع آزادتر بود، فرصت داشت که فرار کنه این جریان آب. الان فرصت فرار به جریان آب داده نمیشه.
آقای کریمی چقدر اینا قابل پیش بینی است؟ مثلا اینجا در آمریکا وقتی به خصوص در سواحل شرقی این کشور طوفان‌های عجیب و غریبی به خصوص در جایی مثل فلوریدا میاد، از چند روز قبل توسط تصاویر ماهواره اینها میتونن پیش بینی بکنن که همچین اتفاقی داره میفته. در مورد سیل چقدر سازمان‌های هواشناسی این امکان رو دارن که پیش بینی بکنن؟ ببینید این که این شکل بارش تبدیل بشه به سیل و سیل بره اونجا چنین خسارتی بزنه، به قول معروف به همون شستگی و رفتگی حرکت مثلا یک سیکلون حاره‌ای نیست. سیکلون حاره‌ای با مدل‌های به اصطلاح پیش بینی هوا میشه از 5 روز پیش دقیقاً گفت که مثلا این با چه سرعتی حرکت میکنه، کی به کجا میرسه و هر جا که داره میرسه ویژگی‌هاش چه تغییری کرده. یعنی یه جا ممکنه شدت بارشش، بعد اینا یه دوره عمر دارن دیگه، سطح 5 سطح 4 سطح 3، بعد ما میگیم که الان این مثلا به ساحل که برسه این سطحش این هست و اون سطح میتونه این مقدار خسارت بزنه. اونا دقیق قابل پیش بینیه. ولی اینکه این مقدار بارش منجر به سیل میشه، بخشش هم مربوط به ژئومورفولوژی زمینه. یعنی مثلا پوشش گیاهی زمین تغییر کرده، اینکه اونجا مثلا شما کافیه که یک جایی لایروبی نشده باشه مسیل، این بارون جمع میشه و ناگهان به صورت یک جریان سیلابی منفجر میشه توی مسیر اینا. به همین خاطر به اون سادگی نیست و میتونم بگم، من حالا چون اخبار رو پیگیری میکردم، تقریبا هشدار داده شده بود. اما نکته این است که شما هشدار میدید که مثلا رودخونه‌ای که کنار جاده است مردم از جاده فاصله بگیرن، مردم اصلا وارد اون رودخونه نشن. اما جایی مثل امامزاده داوود و درست روی مسیل، یعنی روی رودخونه، خونه ساخته شده، مجتمع مسکونی بزرگ ساخته شده و خب نتیجهش همین خسارتی میشه که شما ملاحظه میکنید. آقای کریمی، ایران تنها کشوری نیستش که با مشکل سیل روبرو هست. بسیاری از کشورها از جمله در منطقه خود شبه قاره بسیاری اوقات سیل‌های مشابه دارن. معمولا کشورهای توسعه یافته‌تر چه کار میکنن برای مقابله با سیل یا کمتر شدن خساراتش؟ نکته مهم اینه که سیل مثلا مثل زلزله یا مثل طوفان‌های حاره‌ای اینها یک اتفاق نادر نیست، یک اتفاق غیر نرمال نیست. سیل یک پدیده نرماله. یعنی ما دوره‌های، مثلا من بخوام کشور ایران رو مثال بزنم، تقریبا مدل‌های معمول اینجوری بوده که ما 7 سال ما یک متوسط بارش داشتیم. قبلا 240 میلیمتر بوده، بعد شد 200 میلیمتر، الان کم شده. این 200 میلیمتر تقریبا 7 سال خشکسالی کمتر میباره، 4 سال ترسالیه. از اون 4 سال ترسالی یک سال شدیدتر از اون 3 سال دیگه. این همون سالیه که همیشه سیل رخ میده. یعنی در یک فرم نرمال هر 10-11 سال در ایران باید سیل‌های بزرگ رخ بده. اون کاری که در کشورهای پیشرفته انجام میشه اینه که ما با رودخونه حریم‌های مختلف داره. یک حریم دائمی داره که اون بستر کوچیک اون وسط که همیشه آب توشه. یک حریم مثلا دوره‌ای داره که مال 4-5 سال یک بار پر از آب میشه. یک حریم دورانی داره که ممکنه 10 سال 20 سال یک بار پر از آب بشه. شما اون حریم دورانی رو همه جای دنیا به عنوان باز حریم رودخانه در نظر میگیرن. یعنی درسته که هر 20 سال یک بار آب میاد توش، ولی اونجا ساخت و ساز صورت نمیگیره. مشکل اصلی در اینه که روی همون حریم، یعنی الان همین ماجرا امامزاده داوود روی رودخونه خونه ساخته. آخه کجا همچین کاری میشه؟ اونم یک دره تنگی که خط القر، یک دامنه‌های که میرسه به یک خط و رأس 3000 متری. یعنی از ارتفاع 3000 متری هر قطره بارانی که میباره به سرعت باید خودشو برسونه به اون خط القر. از اون خط القر باید به سرعت برسه خودشو خارج کنه. اما اونجا شما میبینید توی امامزاده داوود اومدن رودخانه رو کوچیک کردن، بعد اون توقع داشتن که اون بره وارد یک کانال به اصطلاح بشه از زیر این مجموعه صاحب مسکونی رد بشه. طبیعتا اونجا ناگهان انباشت شدید آب رخ داده و چنین فشاری رو آورده. هیچ جای دنیا نمیشه مانع وقوع سیل شد. خیلی به ندرت میشه مثلا اینجور سیل‌های دورانی رو اصلا نذاشت رخ بده. سیل حتما رخ میده. سیل در همه جای دنیا رخ میده. اما رعایت حریم سیل باعث میشه که خسارت‌های سیل به حداقل برسه. این اون نکته‌ایه که در ایران متأسفانه رعایت نمیشه. ممنونم از شما ناصر کرمی، اقلیم شناس و کارشناس محیط زیست از اسلو با ما. دادگاه تجدید نظر بروکسل انتقال اسدالله اسدی از بلژیک رو تا 2 ماه دیگه ممنوع کرده. با این حکم استرداد یا انتقال اسدی به ایران یا هر کشور دیگری فعلا متوقف میشه. اسدی به اتهام طرح عملیات تروریستی در اروپا به 20 سال زندان محکوم شده بود. این حکم تنها 1 هفته بعد از تصویب طرح پارلمان بلژیک برای تبادل زندانیان بین بروکسل و تهران صادر شده. در روزهای گذشته رسانه‌های بلژیک از احتمال درخواست واشنگتن برای استرداد این دیپلمات متهم به تروریسم به آمریکا هم خبر داده بودند. محمود امیری مقدم، مدیر سازمان حقوق بشر ایران از اسلو با ماست. آقای
امیری مقدم، فکر میکنید این تعویقی که الان به حکم دادگاه در بروکسل اتفاق افتاده چقدر میتونه پایدار باشه یا فقط فرصت کوتاهی هست و احتمالاً بعد از اینکه این 2 ماه به پایان برسه ممکنه دولت بلژیک سعی بکنه که او رو مبادله بکنه با ایران؟ درود بر شما. ببین، من واقعا امیدوار هستم که این تعویق پایدار باشه و برای همیشه جلوگیری کنه از انتقال اسدالله اسدی، چون که اگر اسدالله اسدی به ایران بازگردونده بشه ما میدونیم که مورد عفو قرار میگیره و این در واقع یعنی دست جمهوری اسلامی رو برای عملیات تروریستی دیگر در آینده باز نگه می‌داره. از طرف دیگه سیاست گروگانگیری جمهوری اسلامی رو هم تشویق میکنه. من فکر میکنم که اگر سیستم قضایی بلژیک دراز مدت فکر کنه میبینه که این در واقع برگردوندن اسدی نه تنها برای منافع مردم خودشون خوب نیست، بلکه حتی مغایرت داره با تعهدات این کشور. ببینید کاری که اسدی میخواست بکنه در واقع برنامه‌ریزی برای یک عملیات تروریستی که میتونست منجر به کشته شدن شاید صدها نفر شه. نقض حق حیات یکی از در واقع حق حیات یکی از حقوق بنیادین بشره. از طرف دیگه عملیات تروریستی برای ساکت کردن مخالفان سیاسی هم نقض آزادی بیان و تجمع هست و اینها از حقوق بنیادین هستند و دولت و در واقع بلژیک تعهد داره مثل تمام کشورهای اروپایی که کسانی که این حقوق بنیادین رو نقض میکنند باید شناسایی، محاکمه و مجازات شن. آقای امیری مقدم، حالا این کسانی که میگید نقض میکنن در این مورد خاص که محاکمه شدن و حکم براشون صادر شده، سازمان‌های حقوق بشری مثل سازمان شما چقدر در اون روند سیاسی که به نظر میاد دولت بلژیک هم الان دنبال او هست تاثیرگذار هستند برای اثرگذاری بر روی سیاستگزاران و سیاستمداران بلژیکی که چنین اقداماتی رو نکنن؟ ببینیم، هم ما هم نهادهای حقوق بشری دیگه گوشزد کردیم به هم نمایندگان پارلمان بلژیک قبل از این رأی‌گیری که متاسفانه این قانون تصویب شد و همکنون هم همین کار رو ادامه میدیم. البته الان بر عهده سیستم قضایی بلژیک است و من میتونم بگم خوشحالم که در کشورهای اروپایی سیستم قضایی مستقل هست از دولت‌ها. به همین دلیل امیدوار هستند که با توجه به تعهدات این کشور به کنوانسیون‌های حقوق بشری از این استرداد جلوگیری کنند. ممنونم از شما. محمود امیری مقدم، مدیر سازمان حقوق بشر ایران از اسلو با ما. خب احتمالاً کلیپ‌های سلام فرمانده رو در شبکه‌های اجتماعی دیدید. سرودی با مضامین سیاسی و مذهبی که تبدیل به بخشی از پروپاگاندای حکومتی ایران شده. حامیان جمهوری اسلامی حالا این کارزار رو به خارج از ایران هم کشوندن، از پاکستان گرفته تا استرالیا و البته به زبان‌های مختلف. حالا در تازه‌ترین و شاید جنجالی‌ترین مورد اینجا در آمریکا، این سرود در مرکز تعلیمات اسلامی هیوستون در تگزاس توسط تعدادی از کودکان عمدتاً خردسال خونده شده. در حالی که رسانه‌های وابسته به جمهوری اسلامی اجرای این برنامه‌های تبلیغاتی رو موفقیتی برای حکومت توصیف می‌کنن، اما به نظر می‌رسه که بیشتر نشانه‌ای از آزادی بیان در آمریکا باشه. اینکه یک مرکز اسلامی در قلب آمریکا بتونه برنامه‌های تبلیغاتی جمهوری اسلامی رو اجرا کنه چه معنای دیگری میتونه داشته باشه؟ برای پاسخ به این سوال اردوان روزبه، روزنامه‌نگار اینجا در واشنگتن و همکارم، و مجید محمدی، جامعه شناس در نیویورک به ما پیوستن. با اردوان شروع میکنم. اول بگو ماجرا از چه قراره؟ چه شد که این همه تعداد قابل توجه کودک در هیوستون تگزاس سلام فرمانده خوندن؟ بیشتر برمیگرده به سیاست که جمهوری اسلامی در ارتباط با بحث سلام فرمانده پیش گرفته. من ترجیح میدم یه خورده قبل‌تر رو شروع کنم.
درست در شرایطی که دولت جمهوری اسلامی در شرایط بد سیاسی قرار داره و درست در مسیر کاهش محبوبیت در داخل و خارج قرار داره، برجام به نتیجه نمیرسه. حملات موشکی، درگیری‌ها، مسائلی از این دست، حمایت از گروه‌های تندرو، یک بار جریانی ساخته میشه که بتونه نشانه و نمادهای تازه‌ای داشته باشه. اگر نزدیکان به حکومت رو توجه کنیم به صحبتاشون، دقیقاً به این تاکید میکنه این نشانه تغییر سیاست ماست، نشانه اینه که ما حضور داریم. در واقع سلام فرمانده یک استفاده ابزاری عموماً از کودکان و نوجوانان برای اینکه جمهوری اسلامی اثبات کنه عمق نفوذش رو در کجاها میتونه نشون میده. جایی که جمهوری اسلامی در تقابل کم میاره، نمونهش در اسرائیل، روبرویی با اسرائیل در عمل آچمز شده درباره عملیات اسرائیل، در جاهای دیگه در برجام موفق نیستش. اما شما میبینید که اینجا یکباره همه دارن راجع به این موضوع صحبت میکنن که سلام فرمانده یعنی عمق نفوذ ما در جاهای دیگه. من فکر میکنم بزرگترین مشکل این کار این هستش که متاسفانه جمهوری اسلامی سعی میکنه جمهوری اسلامی از یک فرصت استفاده کنه و جریان‌هایی رو ایجاد بکنه که مردم فکر بکنن که اینا کاملا خودجوشه. اما من موافق نیستم. بدونید که شما دقت بکنید تمام این اتفاقاتی که دارید میبینید از مراکز هست. همین هیوستون رو نگاه کنید، یه مرکز اسلامی است، جاهای دیگه در لبنان و جاهای از این دست. و همین من فکر میکنم که این در راستای همون سیاستی که جمهوری اسلامی داره براش خرج میکنه. ممنونم از تو آقای محمدی. من دیدم به خیلی از همین همکاران آمریکایی اینجا در استودیو نشون دادم، ازشون پرسیدم گمان میکنید این ویدیو در کجاست؟ بیشترشون یک کشور مسلمان رو نام بردن، گفتن شاید پاکستان، شاید افغانستان، شاید ایران هست. برای خیلی‌ها شاید در ایران جای تعجب باشه که چطور در هیوستون تگزاس چنین مراسمی انجام میشه، اما از خیلی نظرها هم به نظر نمیاد که کار غیرقانونی باشه. بالاخره بخش از آزادی بیان یه عده کودک دارن یه ترانه‌ای رو میخونن. اینطور نیست؟ ببینید، اگر از منظر امریکا نگاه بکنیم، دولت امریکا، نهادهای مدنی و شهروندان امریکایی، یه امر کاملا طبیعی هست، چون در این مملکت علاوه بر آزادی بیان، آزادی مذهب هست. افراد می توانند مذهب خودشون رو تبلیغ کنن و در کلیساها، در کنیسه ها این گونه سرودها خونده میشه. منتها تفاوتی که اینجا وجود داره این هست که این یک نوع تبلیغ سیاسی برای یک رژیم سیاسی خاص هست. این موضوع هست که متاسفانه مورد غفلت قرار گرفته. نهادهای مذهبی، ولی آقای محمدی همون هم که غیر قانونی نیست. مثلا همینجا در آمریکا شما می‌بینید حتی کسانی هستن طرفدار نازی ها هستن همچنان و قانونا میتونن فعالیت کنن. نه، غیر قانونی نیست، اما یک سری محدودیت وجود داره. نهادهای مذهبی اگر بخواهند از تخفیف‌های مالیاتی که مالیات نپردازن اصولاً و بخش قابل توجهشون نمیپردازن، اگر بخواهند از این گونه تخفیف‌های مالیاتی برخوردار باشن، نمیتوانند در حیط‌های سیاسی دخالت بکنن. اگر هم دخالت بکنن تبدیل میشن به احزاب سیاسی، گروه‌های سیاسی. در اون صورت تخفیف‌های مالیاتی ندارن. البته تحت حکومت دموکرات‌ها و بسیاری از جمهوری خواهان معمولاً این موارد پیگیری نمیشه. نکته دومی که اینجا وجود داره این هست که این حرکت‌ها یک حرکت‌های سازماندهی شده است و مسئله امنیتی داره. جمهوری اسلامی با راه انداختن جامعة المصطفى در ایران یک شبکه‌ای از مبلغان مذهبی خودش رو در دنیا ایجاد کرده، به اونها پول میده، حمایت میکنه، مراکزشون رو حمایت میکنه از لحاظ مالی، تدارکاتی. عمدتاً این مراکز هستن، این شبکه المصطفی است که الان داره این گونه تبلیغات رو راه میندازه در کشورهای مختلف. اینها بحث حامیان جمهوری اسلامی یا مسئله خودجوش یا مسئله مذهبی نیست. اینها تبلیغات یک رژیم سیاسی است در کشورهای اروپایی که متاسفانه اگر شما این رو مقایسه بکنید با دنیایی امروز که دنیایی که هست در روابط میان کشورها، هیچ نهاد مذهبی مسیحی، یهودی، امریکایی یا اروپایی اینها در ایران امکان تبلیغ ندارن. همین هست که شرایط رو نامتوازن کرده. آقای محمدی، این تبلیغ بعضی اوقات به نظرتون اتفاقا ضد تبلیغ نیست؟ برای اینکه کسی که به نظر میاد واقعا منصفانه نگاه بکنه میگه چطور هستش که در قلب آمریکا، در هیوستون تگزاس، یه سری کودکان محجبه میتونن همچین سرودی رو بخونن، اما کار مشابهی رو مثلا شما در ایران نمیتونید بکنید. یه عده فرض کنید کودک بدون حجاب بخوان یک سرودی در فرض کنید حمایت از آمریکا بخوان، همچین چیزی امکان عملی نداره. ببینید، اینها ضد تبلیغ هست برای اقشاری خاص، برای شهروندانی خاص، اونهایی که با نظام مشکل دارن.
شهروندان غربی که شرایط رو معمولاً دو طرفه نگاه میکنن، اما برای پایگاه اجتماعی رژیم برای اونها تبلیغ هست، اونها رو به وجد میاره، اونها رو به شعف میاره و از همین جهت هم هست که اینها مرتباً در مراکز مختلف این سرود رو تکرار میکنن و اخبارش رو در شبکه‌های رادیویی، در شبکه‌های تلویزیونی، در سایت‌ها اخبارش رو مدام منتشر میکنن و این رو به معنای بسط گسترش نفوذ معنوی، نفوذ ایدئولوژیک جمهوری اسلامی تلقی میکنن. یکی از اون مواردی که بارها احتمالاً به طنز هم که حساب بکنیم احتمالاً شنیدید اینه که میگن میخوایم کاخ سفید رو حسینیه بکنیم. یه نمونه اتفاقا یک کلیپ دارم از یکی از کسانی که مروج شیعه هست اینجا در آمریکا و جلوی کنگره یک بیاناتی رو ابراز کرده. اجازه بدید اون تیکر رو ببینیم. سرم خاک پای حسین و حسن، پدر در دو گوشم سرود این سخن. همچنان با اردوان روزبه روزنامه‌نگار و مجید محمدی جامعه شناس از نیویورک هستیم. اردوان، برای خیلی ها ممکنه در ایران که دارن این کلیپ رو میبینن جای تعجب باشه که چطوری از یه نفر میره جلوی کنگره و مثلا یک چیزی در ستایش از امام سوم شیعیان میخونه، ولی برای مایی که اینجا زندگی کردیم و روزانه میبینیم چیز عجیبی به نظر نمیاد. بخشی از فرهنگ مداراست در این کشور. طبیعی هستش که این بخش از ارکان دموکراسی در آمریکاست. ما وقتی راجع به دموکراسی در آمریکا صحبت میکنیم باید به همه این ابعاد ببینیم و همه ابعاد رو نگاه کنیم. یه تفاوت عمده‌ای بین کشوری مثل آمریکا و جمهوری اسلامی وجود داره، در همینه. امریکا رکن رکین حکومت دموکراسیه و جالبه به نظر من که سالهای سال در جمهوری اسلامی مرگ بر آمریکا گفته میشه، اما بیشترین فکر میکنم به نظر من بیشترین استفاده از دموکراسی برای جمهوری اسلامی در واقع در آمریکا بوده. یعنی اونها از این دموکراسی استفاده کردن در حالی که خودشون ناقض ساده ترین ارکان دموکراسی در ایران هستند. همونجوری که اشاره میکنی اینجا میتونه سربند ببنده و کاملا کار نظامی، یعنی اصلا همون مرگ بر آمریکا رو هم میتونه بگه، اصلا میتونه پرچم آمریکا رو وسط همه واشنگتن دی سی آتش بزنی و حق آزادی بیان. شما در همین سرود فرمانده وقتی نگاه میکنید جزئیات این سرود کاملا سرود نظامی است، تشویق کار نظامیگری است، کودک نظامیه، یعنی کودک سربازی رو داره تشویق میکنه و در حالی که این کار کاملا جرمه، ولی میبینید که به خاطر اینکه در قالب کار فرهنگی داره مسئول میشه به هر حال این آزادی وجود داره استفاده میکنه. در نقطه مقابل شما میبینید که هیچ وقت این شانس رو برای ساده ترین مسائلش در ایران نداشتید و ندارید و من فکر میکنم این نقطه شاید نمیدونم ضعف دموکراسیه یا نقطه قوت دموکراسیه، ولی مستبدین معمولا از این فرصت دموکراتیک در سایر کشورها همیشه استفاده کردن و کار خودشون رو پیش بردن، در حالی که خب هیچ وقت حاضر نشدن کوچکترین روزنی به لحاظ کار دموکراتیک در داخل خود کشورشون باز بشه. آقای محمدی، این نکته‌ای که همکارم اردوان روزبه بهش اشاره کرد برای منم جالب توجهه و واقعا براش جوابی ندارم. از شما به عنوان یک جامعه شناس میخوام بپرسم، استفاده از کودکان در رویدادهای این چنینی، حالا چه مذهبی باشه چه سیاسی باشه، از نظر جامعه شناسی به نظرتون چقدر واقعا توجیه پذیر بخشی از آزادی‌های پدر و مادرها هستش که باید داشته باشن، یا واقعا باید مثلا دولت مداخله بکنه؟ نظر شخصی شما رو میخوام بدونم. ببینید، این اگر به در واقع کتابچه مربوط به آموزش کودکان در دنیا رجوع بکنید، اینها سوء استفاده از کودکان هست، خیلی روشن هست، به دلیل اینکه هیچ نظام سیاسی حق نداره ایده های خاصی رو، ایدئولوژی خاصی رو بر کودکان در واقع القا کنه. مدارس مذهبی هم که در امریکا هستند، مدارس مسیحی یا یهودی یا مدارسی که تحت عنوان اسلام شیعیان سنیان اینها رو راه میاندازن، حرفشون این هست که ما عمدتاً تمرکزمون بر آموزش هست و در کنار آموزش خب آموزش مذهبی هم میدیم، نمیگن تبلیغ مذهبی میکنیم. از همین جهت این با مرامنامه و اساسنامه این مدارس مذهبی هم در تضاد هست، علاوه بر اینکه حقوق پدر و مادر، حقوق والدین رو هم نقض میکنه، چون والدین اینها بسیاریشون نیومدن برای چنین چیزی ثبت نام کنن، ثبت نام نکردن که کودکانشون مورد سوء استفاده قرار بگیرن برای تبلیغات سیاسی یک رژیم. اما در جامعه بزرگتر این امور تحمل میشه. علتش هم این بود در کشورهای غربی، علتش هم این هست که یک سابقه طولانی داره.
نظام‌های ایدئولوژیک، نظام‌های تمامیت‌خواه، اینها نگاهی انترناسیونال دارن، نگاه جهانی دارن به تبلیغشون، به در واقع نظام سلطه‌شون. از همین جهت هم فاشیست‌ها، کمونیست‌ها در گذشته چنین کارهایی رو در امریکا می‌کردند و امروز هم مذهبی‌ها، اسلامی‌ها می‌کنند. منتها جمهوری اسلامی داره از مذهب استفاده می‌کنه برای اینکه تبلیغات معطوف به نظامیگری، معطوف به موعودگرایی و معطوف به کیش شخصیت رو اینجا ترویج کنه. ممنونم از شما. مجید محمدی، جامعه شناس در نیویورک و اینجا در استودیو همکارم اردوان روزبه. اینجا در آمریکا گروهی از دموکرات‌ها و جمهوری‌خواهان سابق حزب جدیدی تشکیل میدن. گفته شده دلیل تشکیل این حزب جدید که فوروارد یا به پیش نام داره، ناامیدی بعضی سیاستمداران آمریکایی از کارآمدی سیستم دو حزبی آمریکاست. در حال حاضر اندرو ینگ، نامزد سابق دموکرات برای ریاست جمهوری، و کریستین تاد ویتمن، فرماندار سابق جمهوری‌خواه ایالت نیوجرسی، به صورت مشترک رهبری این حزب رو به عهده دارند. این حزب از ادغام سه گروه سیاسی جنبش تجدید آمریکا به پیش و جنبش خدمت به آمریکا شکل گرفته. سمیرا قرایی از استودیوی دیگر ما در واشنگتن با ما. سمیرا، چه میگن؟ حرف حساب این حزب جدید چیه؟ فرداد، خبرگزاری رویترز برای اولین بار این خبر رو منتشر کرد. خبر اختصاصی اونها هستش. خبر از تأسیس یک حزب تازه دادند که اعضای این حزب از دو حزب دموکرات و جمهوری خواه میاند. همونطور که اشاره کردید، سه جنبش مشخص هست که اعضاشون رو در واقع اعضای اون سه جنبش وارد حزب به پیش شدند. حزب احیای آمریکا هست، متشکل از جمهوری خواهانی که از دولت‌های پیشین آمریکا میان، از دولت آقای ریگان، بوش پدر، بوش پسر، آقای ترامپ. این جنبش احیای آمریکاست، اعضاش دارن وارد حزب به پیش میشند. خود حزب به پیش که در سال 2021 اندرو ینگ اون رو بنیانگذاری کرد و جنبش دیگری به نام جنبش خدمت به آمریکا که متشکل است از هم افرادی از حزب دموکرات و هم حزب جمهوری خواه. اینها صحبتشون این هستش که وقتی ازشون میپرسن که خب سیاست‌گذاری شما چه است در رابطه با مسائل مختلفی که در آمریکا وجود داره، همچنان خیلی روشن نیست که در رابطه با مسائل مختلف چه جهتگیری رو دارند، ولی اونطوری که در شعارهاشون اومده میگن ما نه راست هستیم نه چپ هستیم، فوروارد، به پیش هستیم. این اسم رو هم از روی همین نوع نگاه به مسائل برداشتند. اما اینکه چقدر این حزب بتونه موفق بشه سوال بسیار زیاده. اینکه کی بخواد به شکل رسمی ثبت بشه در 50 ایالت مختلف آمریکا، کی بتونه کارش رو به شکل رسمی آغاز بکنه، عضوگیری بکنه، خودشون امید دارن تا پایان 2023، یک سال و نیم دیگه، در 30 ایالت ثبت رسمی بشن، صندوق رأی داشته باشن. تا پایان 2024 هم میخواند که در همه 50 ایالت بتونن صندوق رأی داشته باشن. 2024 سال مهمی است، انتخابات ریاست جمهوری رو داریم. با پشتوانه مالی بالا شروع کردن. آقای ینگ میگه که با 5 میلیارد دلار کارمون رو شروع کردیم، تصمیم میکنن 5 میلیون دلار کار رو شروع کردن، دنبال گرفتن حمایت‌های مالی بیشتر هستن. 24 سپتامبر، کمتر از 2 ماه دیگه هم قرار هستش که رسما راه اندازی خودشون رو اعلام بکنند. اما خبر چنین راه افتادن چنین حزبی در شبکه‌های اجتماعی آمریکا واکنش‌های مثبتی از سوی دموکرات‌ها نگرفته. اونها معتقدند که به راه افتادن چنین حزبی، اون هم در آستانه انتخابات ریاست جمهوری، میتونه آرای دموکرات‌ها رو بشکونه. برخی از افراد رو، مخصوصا اونهایی که به عنوان دموکرات خودشون رو ثبت کردند، به سمت نماینده این حزب بکشه و سبب بشه که خب آرای نامزد حزب جمهوری خواه بیشتر بشه، در واقع آرای دموکرات‌ها سرشکن بشه روی این حزب. و بسیاری از تحلیلگران سیاسی هم معتقدند که تا به الان تلاش‌ها بسیار زیاد بوده که یک حزب سومی، نه دموکرات و نه جمهوری خواه، اینجا راه بیفته و اقبالی نداشته. با این همه بنیانگذاران این حزب به یک نظرسنجی اشاره می‌کنن، نظرسنجی مؤسسه گالوپ، که میگه 2/3 آمریکایی‌ها مایل هستند که یک گزینه جدا از دموکرات‌ها و جمهوری خواه داشته باشند. از استودیوی دیگر ما همینجا در واشنگتن دی سی. البته همین الان هم احزاب دیگری هستند که اقبال چندانی نداشتن. همطور که سمیرا هم گفت، طبق نظرسنجی گالوپ بسیاری از آمریکایی‌ها امیدوار هستند که یک حزب دیگری به جز دو حزب اصلی این کشور شکل بگیره. کمی پیشتر ایلان ماسک هم حمایتش رو از اندرو ینگ، رهبر این حزب جدید به پیش، اعلام کرد. آرش آرامش حقوقدان و کارشناس امنیت ملی که گفت و احتمالاً شنیدید که صدای ما رو هم شفاف و واضح میشنوه، از لس آنجلس آمریکا همراه ماست.
آقای آرامش، خوبه که شما رو بدون کت و شلوار هم می‌بینیم، بهتون میاد اینطوری پیرن. آقای آرامش، لطف دارید. مرسی. من اینو میخواستم ازتون بپرسم که خیلی ها دارن میگن حزب سوم آمریکا، میدونید، شما میدونید، منم میدونم، این تنها حزب دیگر به جز جمهوری خواه دموکرات نیست. همین الان هم لیبرتریان هستن، سبزها هستن، حزب قانون اساسی هست، ولی هیچ موقع توفیقی نداشتن. چرا واقعا اینطوریه در آمریکا که تمام این گرایش‌های سیاسی جذب میشن و حذف میشن در این دو تا حزب اصلی؟ یک بار در تاریخ آمریکا یه حزب سوم انتخابات ریاست جمهوری برده، اونم 1860 بود، حزب جمهوری خواه. و بعد از اون حزب جمهوری خواه که حزب سوم بود عملاً اون موقع با رهبری ابراهام لینکن، حزب ویگ WHIG اونها رو کنار زد و عملاً دو حزب دموکرات که عملاً زمان اندرو جکسون پرزیدنت هفتم آمریکا، بگیم 1824 1828 به بعد، چون 1824 جکسون باخت انتخابات رو، ولی 1828 آمد و گفت من سابقه جفرسون رو ادامه میدم و خیر و ذالک، حزب دموکرات رو تأسیس کرد. حزب جمهوری خواه در اواسط 1850 به عنوان حزب سوم درست شد، به 1860 اول انتخابات سراسری رو میبره و عملا دیگه ویگ ها نابود میشن. اما بعد از اون شما درست میفرمایید، هیچ وقت دیگه شخص ثالثی، حزب ثالثی آنچنان موفق نبوده. موفق ترین ها، نه موفق به قول معروف مطلق، ولی موفق ترین ها کسانی بودن که از خود داخل حزب انشعاب کردن. مثلا در سال 1908 اگه اشتباه نکنم یا 1912 اگه اشتباه نکنم، بله، پرزیدنت تفت که جمهوری خواه است انتخابات رو به پرزیدنت سابق تدی روزولت که یک جمهوری خواه است ولی الان یک حزب جدیدی به اسم مترقی ها The Progressive Bull Moose Party اونو انتخابات رو میبازه، ولی به اون نمیبازه، به ویلسون دموکرات میبازه. یعنی عملا جنگ داخلی حزب جمهوری خواه. سال 92 آقای بوش پدر انتخابات رو به کلینتون میبازه، هرچند که کلینتون زیر 50% رای آورد، اما آقای راس پرو شخص ثالثی بود که بسیار آرای بسیار مهمی رو از آقای بوش در ایالات کلیدی برد. عملا اونم استثنایی بود چون همیشه نامزدای سومی هستن، ولی آقای راس پروی که از معدود کسانی بود که آمار قابل توجهی رو جلب کرد. در تاریخ آمریکا 4 نفر به ذهن من الان میان که بسیار آره قابل توجهی جلب کردن. به ترتیب تاریخ بگیم، اول همون تیودور روزولت در 1910 بود که منجر شد به انتخاب دموکرات ویلسون. بعد از اون در دهه 20 که سه تا جمهوری خواه پشت سر هم داریم، هاردین، کولج و هوور، بگیم به 1920 تا 1932، یوجین دبز سوسیالیسته و بالاترین درصد رأی رو میاره به عنوان حزب ثالث. خیلی برای من جالبه. بعد میام جلوتر، در دهه 60 میلادی دموکرات‌های جنوب که با حزب دموکرات مشکل داشتن سر قضیه نژادپرستی، آقای جورج والیس که میشود فرماندار ایالت آلاباما، اونجا میاد چند تا ایالت جنوبی رو از دست پرزیدنت جانسون در انتخابات 1964 میگیره و 1968 هم دوباره ایشون ارزم به حضور شما ران میکنه برای کارزار انتخاباتی و نفر آخرم همون راس پرو هست. نگاه که میکنه ببینید هر کدوم عملاً یک نیاز زمانی مقطعی موضعی بوده. چرا در زمان آقای یوجین دبز سوسیالیست‌ها به خاطری که میگفتن دیگه سرمایه‌داری افسار گسیخته است و غیر و ذالک، مسئله قانون حقوق مدنی هم آقای جورج والیس رو به صحنه تاریخ آورد و آقای راس پرو هم به خاطر خستگی تاریخی مردم بود، هم از بوش بی‌حوصله و کلینتون بسیار جوان. اگر بخوام الان رو نگاه کنیم، خیلی کوتاه خدمتتون عرض کنم، شما اگر الان در خیابان‌های لس آنجلس که نه، فلوریدا هم که نه، کانادیکت نه، همون واشنگتن دی سی که مرکز سیاست رو برید، از افراد بپرسید اسم فرماندار سابق جمهوری خواه مریلند رو قبل از آقای کریس کریستی که الان حزب جدید درست کرده با آقای ینگ میدونن؟ من به شما قول میدم 9 نفر از 10 نفر نمیدونن. به خاطر فکر نکنم خیلی کار به قول معروف تغییر خاصی ایجاد بده، ولی این آتش هست برای حزب ثالث، ولی اصلا این آتش برای حزب سوم فقط در حرف و گفتار هست. آخر قضیه که میشه اکثر مردم به هم حزبی‌های خودشون یا با هم عقیده‌های خودشون رأی میدن به خاطر اینکه شانس برد بیشتر داره. میگم بازی خراب کن بودن حزب‌های سوم، اما هیچ وقت نتونستن نماینده بیارن به غیر از اون سال 1860 که آقای لینکن اومد و انتخابات رو برد، عملاً بیان انتخابات رو ببرن. ولی حالا ببینیم این دفعه شاید توفیق داشته باشن. ولی اگه من می‌خواستم سر این قضیه با شما شرطی ببندم، میگفتم بدون شک یا با احتمال خیلی خیلی زیاد این حزب سوم هم به قول معروف ناموفق و توفیق نخواهد داشت. منم پولمو میذاشتم همون سمت شرط شما. ولی آقای آرامش، میخوام اینو ازتون بپرسم که شاید اشتباه میکنم، آیا یکی از دلایل اینکه حزب سوم و چهارم قدرتمندی در این کشور شکل نمیگیره این بزرگ بودن چتر دو حزب نیست؟ مثلا بین دموکرات‌ها می‌بینید شما از آدمایی دارید که دیگه تقریباً کمونیستن تا آدمایی که در خیلی از زمینه‌های اقتصادی دموکرات هستن، ولی می‌بینید که میانن حتی نزدیک به جمهوری خوانی. یعنی این چتر اینقدر بزرگه در هر دو حزب که فرصتی ایجاد نمی‌کنه برای احزاب دیگر.
خب این معمولا در نظام‌های پارلمانی احزاب کوچک این بازی رو نقش انجام میدن. شما یک حکومت ائتلافی در یک دولت پارلمانی که تشکیل میدید، از حزب مثلا چپ کمونیست دارید تا حزب میانه سوسیال دموکرات، بعضی موقع از احزاب راست افراطی ملیگرا دارید تا حزب مسیحی دموکرات میانه رو. در آمریکا انتقاد که هست میگن بله فقط دو حزب داریم، تطور و تلون و تعدد احزاب افغانیست این درست نیست. نه، از آقای برنی سندرز که البته نمیگم کمونیست ولی 100% سوسیالیست هست ما داریم، تا میانه راههای مثل آقای منشن که شاید اونا بیشترم راست میانه باشن. همونطور در حزب جمهوری خواه از خانم مارجوری تیلر گرین در یا مثلا مت گیتس هست، تا در سنا که میان مثل خانم سوزن کالینز از ایالت مین. به خاطر همین سه تا نکته خیلی مهمه. نکته اول از همه مهمتر، حزب جمهوری خواه و حزب دموکرات هرچند که هزار یک مشکل دارن ولی احزابی ریشه دار هستن در این مملکت. احزابی هستن که بالاخره مرامنامه دارن، یک سابقه دارن و مردم دقیقاً میدونن که با افراد خود. دوم، اکثر انتخابات تپ اونیل رئیس مجلس ایالات متحده بود از بوستون، بگیم دهه 80 میلادی، یک ضرب المثل خیلی اصطلاح جالبی داشت، میگفت all politics is local، هرچند که از لحاظ گرامری غلطه ولی میگفت تمامی سیاست محلی است. و راست هم میگفت. خیلی موقع مردم که میرن رأی میدن صرفا به جمهوری خواه یا دموکرات رأی نمیدن، به اون شخص محلی یا به اون مسائل محلی، مسائل موضعی خودشون رأی میدن. این مسئله دوم مهمه. سوم، برای توفیق داشتن در انتخابات ملی شما باید توفیق داشته باشید در انتخابات محلی. اگر شما بخواید از روز اول بنا رو بگذارید و بیایید یک حزب بسیار ملی درست بکنید ولی نه نماینده دارید برای انتخابات شورای شهر، نه نماینده دارید برای انتخابات شورای مدارس، نه انتخابات پارلمانی مجلس عوام یا مجلس نمایندگان و سناهای ایالتی. یعنی من میخوام بگم در آمریکا ما اونقدر بالاخره دموکراسی ریشه بسیار عمیقی داره. بسیاری از این از قاضی محلی و قاضی ایالتی در بسیار جاها انتخابی هستند. فقط ما نمیریم انتخاب بکنیم سناتور فدرال یا نماینده مجلس فدرال، رئیس جمهور. شما که میریم بعضی موقع 20 اندی سفر داریم بهش رای میدید. حزبی که برای اینها هم برنامه نداشته باشه من فکر نمی‌کنم توفیق آنچنانی به صورت ملی داشته باشه. بازم میگم حزب جمهوری خواه 1860 رو نگاه کنید، یک مسئله بسیار مهم ملی بود، مسئله بردهداری که لینکلن و هم متحدینش علیش جنگیدن، ولی از اون طرف اینا همه در ایالت ایلینوی، ایندیانا و اگه اشتباه نکنم در ماساچوست، این سه تا ایالت در مناطق محلی هم منتخب داشتند. ممنونم از شما. آرش آرامش، حقوقدان و کارشناس امنیت ملی از لس آنجلس به ما. کمیته ملی جمهوری خواهان گفته اگر ترامپ برای ریاست جمهوری آینده اعلام نامزدی کنه، حمایت‌های مالیش رو برای دفاع حقوقی از اون متوقف میکنه. کمیته ملی جمهوری خواهان قبلا نزدیک به 2 میلیون دلار برای دفاع حقوقی رئیس جمهوری سابق پرداخت کرده بود. به گزارش ABC، رهبران کمیته ملی جمهوری خواه نگرانند که دونالد ترامپ با اعلام زود هنگام نامزدیش به شانس پیروزی اونها در انتخابات میان دوره‌ای آسیب بزنه. آرش علایی، خبرنگار ما از کنگره آمریکا، با ماست. 2 میلیون دلار پولی نیستش که بشه باهاش دونالد ترامپ رو ترسوند. ایشون توی صندوق خودش که تالا از زمانی که از ریاست جمهوری به کنار رفت به صورت شرکت 501c، یعنی شرکتی که اجازه داره به صورت غیر انتفاعی از مردم کمک‌هایی که برای کار سیاسی انجام میشه جمع کنه، الان نزدیک 150 تا 200 میلیون دلار همین الان داره. بنابراین 2 میلیون دلار همونجور که تو گفتی پولی نیست که بخواد آقای ترامپ رو تعقیب کنه که کاری انجام بده یا نده. چقدر اونجا در کنگره دموکرات‌ها و جمهوری خواها نگرانن یا خوشحالن از ورود احتمالی آقای ترامپ؟ خب من امروز با سناتور تیم کین صحبت کردم، یکی از سناتورهای معروف حزب دموکرات که یه زمانی قرار بود با خانم هیلاری کلینتون در واقع امید اینو داشتن که به کاخ سفید راه پیدا کنن. آقای تیم کین ازشون سوال کردم راجع به پرونده دونالد ترامپ، راجع به که وزارت دادگستری دولت بایدن گفته است که میخواد تمرکزش رو بذاره روی شخص ترامپ و اینکه آیا رئیس جمهوری سابق آمریکا متهم خواهد شد به صورت مستقیم، و سناتور تیم کین به من چنین گفت. البته که جمهوری خواها اینو میگن. اینا همونایی هن که 150 نفرشون رأی دادن تا انتقال مسالمت‌آمیز قدرت رو در 6 ژانویه 2021 لغو کنن. فکر میکنم حالا خیلی از اونا میخوان از مسئولیت فرار کنن و امیدوارن مردمم فراموش کنن. ما نمیتونیم فراموش کنیم. باید تا آخر پیش بریم و مطمئن بشیم این دست اتفاقات دیگه هرگز پیش نمیاد. آرش، میدونم که خیلی ها الان دارن به این بررسی یا پیگیری کیفری دونالد ترامپ با
دقت نگاه میکنن، ولی اگر چنین اتفاقی بیفته اینجا زلزله سیاسی به پا میکنه. اینطور نیست؟ ببین البته خب ایشون طرفداران زیادی داره. آقای ترامپ قاعدتاً یک کسی است که هنوز میتونه قواعد بازی رو تعیین کنه. بعضیا بهش میگن حتی ایشون قابلیت تعیین شاه بعدی رو داره، در واقع کسی که قرار کاندیدا بشه از حزب جمهوری خواه. ولی از این ور دموکرات ها هم اطمینان دارن که اگر بتونن شواهد و ادله ارائه کنن که دادگاهی در آمریکا بتونه اون رو به عنوان شواهد محکمه پسند قبول کنه، اون وقت شانس این رو که بخوان جلوی دونالد ترامپ یا افراد دیگری که دور و برش هستن رو بگیرن برای که بخواد وارد انتخابات ریاست جمهوری بعدی بشه وجود داره. با این حال به نظر میاد یه بخشی از بدنه حزب جمهوری خواه خیلی هم بدش نمیاد که شاهد این باشه که دموکرات ها و دونالد ترامپ تو سر کول هم دیگه میزنن، در حالی که اون بخش از بدنه جمهوری خواهان به آرامی در حال کار کردن روی سیاست‌های خودشون هستن و افرادی مثل آقای گلن یانکین فرماندار کلونی ویرجینیا رو میتونن در یک ایالتی که ایالت پرپل هست، ایالت بنفش هست، بیارن برسونن به سر کار. بنابراین بخش از بدنه جمهوری خواهان فکر میکنن دعوای دونالد ترامپ و دموکرات ها به نفع حزب جمهوری خواه میتونه باشه. و آرش اگر خیلی کوتاه بگی به قول آقای آرامش، اگر بخوای شرط بندی کنی به نظرت چقدر این احتمال وجود داره که دونالد ترامپ نامزدیش رو اعلام بکنه؟ ببین شخصا من چون ایشون رو خیلی وقت قبل از اینکه بخواد در کار سیاست وارد بشم تعقیب میکنم. آقای ترامپ زندگی خوبی داره، میلیاردر هست. اگر پنت هاوسش رو در نیویورک نگاه کنید از قصر لویی 16 هم بیشتر توش طلا وجود داره. واقعا یک توالت طلا داره در اون خونش، در حالی که شما اگر به کاخ سفید بیاید یک خانه مخروبه است، خانه قدیمی است، قرن 17 هم 18 هم ساخته شده، خیلی چیز پر زرق و برقی نیست و خیلی هم چیزی نیست که بخواد آقای ترامپ به خاطرش سر و دست بشکنه. الان هم بهش میگن پرزیدنت ترامپ، یعنی ایشون لقب پرزیدنت رو تا ابد با خودش پیش خواهد کشید. من فکر میکنم تنها دلیلی که بتونه دونالد ترامپ رو بکشونه به رقابت‌های انتخاباتی این است که فشار دادگاه‌ها روی خانواده‌اش، مخصوصاً فشار دادگاه سادرن دیستریکت آف نیویورک زیادتر بشه. ممنونم از تو آرش علی، خبرنگار ما از داخل کنگره آمریکا. ممنون که با ما همراه بودید. برنامه رو با تصاویری زنده از شهر دونالد ترامپ نیویورک به پایان می‌بریم.